بریم برای آموزش این گوشگیر. من برای این کار از 4 تا دایره استفاده میکنم که ابعادش میتونه باشه از 12 تا 15. من تیکه پارچه دارم و هر چی که به من داد تبدیلش میکنم به 4 تا دایره. به یه تل نیاز دارم که میتونه استیل باشه یا پلاستیکی. میام دور تا دور تلمو اندازه میزنم با متر و هر فضایی که تل من بهم داد 3 تا 5 سانت براش دوخت اضافه میکنم. من این رو اندازه زدم تا اینجا 38 به من داد. من زمانی که میخوام روی پارچه ببرم این فضا رو 3 تا 5 سانت بهش اضافه میکنم و در عرض 10 الی 12 سانت. برای دوخت من این دو قسمت رو میذارم روی همدیگه و قسمت بالای کار رو میدوزم و این تل رو داخلش رد میکنم که کاملا کاور بشه برای دور تلم. برای این دایره هم هر دوتا رو با همدیگه دورش رو میدوزم طوری که 3 الی 5 ثانیه فضا رو خالی نگه دارم، به خاطر اینکه وقتی برگردوندم به رو داخلش رو با الیاف مورد نظر یا حتی با تیکه پارچه های پرتم این داخل رو پرش کنم. این دوتا گوشگیر رو با چیزایی که میخواستم پرش کردم که الان اتفاقا تیکه پارچه و یه ذره الیاف هم داشتم ریختم توش. حالا میتونه پفش سلیقه‌ای باشه، بسته به میل خودتون باشه، تخت‌تر باشه یا پرتر بشه. تل روش هم آماده کردم. یه 3 الی 5 سانت اینجا باز گذاشته بودم که میتونه این اضافه اینو بفرستم داخلش و با نخ و سوزن اینجا رو محکم بدوزم.